به نظرتون داشتن فقط یک فرزند تصمیم درستیه؟ آیا درسته که میگن تک فرزندها موفق تر هستند؟ پس با تنهاییشون و نداشتن خواهر برادرشون چیکار کنیم؟ آیا میتونه تأثیری روی آینده اونها داشته باشه؟ من میخوام تو این ویدیو در مورد موضوع تک فرزندی صحبت بکنم. نتیجه چندین تحقیق جهانی رو میگم خدمتتون. ابتدای ویدیو معایب و آسیب‌ها رو میگم و بعد مزایای تک فرزندی و در انتها راهکار میدم برای اینکه آسیب‌های تک فرزندی رو کم کنیم. شاید شما جزو پدر مادرایی هستین که به دلایل مختلف مثل شرایط سنی، شرایط روحی روانی یا شرایط مالی تصمیم دارید که فقط یک فرزند داشته باشید. پس این ویدیو رو حتما ببینید. سلام، من نایده آج مقصودی هستم و اینجا همراز روانشناسی. اوایل قرن 20 اولین تحقیق‌ها راجع به موضوع تک فرزندی چون موضوع نسبتاً جدیدی بود شروع شد. نتایج اولین تحقیقات خیلی خوب نبود. یعنی تقریباً همشون منفی بودن. حتی یکی از روانشناسا به اسم استنلی هال جمله‌ای رو گفت در تحقیقاتش و عنوان کرد که میتونیم تک فرزندی رو یک اختلال بدونیم. هنوزم صاحب نظرهایی هستن که این عقیده رو قبول دارن. ولی سالهای گذشته تحقیقهای جهانی بیشتری در زمینه فرزند پروری شد. در سالهای ابتدایی قرن 20 یک پدیده نوظهوری بود و سالهای گذشته این پدیده بیشتر فراگیر شده در شهرها و کشورهای مختلف توی دنیا و به نظر من به تحقیقات سالهای گذشته بیشتر میتونیم استناد بکنیم. تحقیقات سالهای گذشته مزایا و معایبی رو برای ما گفتن و اومدن یک سری از رفتارها رو پیشنهاد دادن برای پیشگیری از آسیب‌های تک فرزندی. من مجموع این تحقیقات جهانی رو جمع‌بندی کردم و تو این ویدیو میخوام به شما بگم. ابتدا بریم سراغ آسیب‌ها. مهمترین آسیبی که تک فرزندی داره احساس تنهایی هستش. بچه‌ها به خاطر اینکه همسن و سال توی خونه ندارن تقریباً مداوم احساس تنهایی دارن. دومین آسیبی که داره ضعف مهارت‌های ارتباطی هستش. تقریباً بیشتر فرزندها ارتباط خوبی با همسن و سالاشون نمیتونن برقرار بکنن، باز هم به همون علت که توی خونه تنها هستن و این میتونه سبک ارتباطیشون باشه. یعنی کم کم در نوجوانی و بزرگسالی هم به عنوان یک آسیب شناخته میشه. مورد بعدی فشار روانی هستش که روی تک فرزندا هستش. چون تنها هستن و ما هم یک فرزند داریم مدام اونها رو چک میکنیم. بکن نکنهای زیاد، بشین و بلند شوهای زیاد و با ذره‌بین مدام اونها مورد نگاه ما هستن. به خاطر این نگاه مداوم و چک کردن مداوم تحت فشار روانی هستن. یه لحظه تصور بکنید اگه یکی مدام شما رو چک بکنه چه احساسی بهتون دست میده؟ بیشتر تک فرزندها این آسیب رو دارن. مورد بعدی انتظارات زیاد و فشار روانی هستش. باز هم به خاطر اینکه وقت و توجه و عشق زیادی برای این بچه‌ها میذاریم، تنها بچه‌های ما هستن، ازشون انتظارات زیادی هم داریم. یعنی ما میخوایم اونها بهترین باشن چون که براشون وقت زیادی گذاشتیم، هزینه زیادی کردیم، مدارس خوب فرستادیم، کلاس‌های غیر درسی و غیر از مدرسه‌شون کلاس‌هایی گذاشتیم، پس میخوایم که اونها عالی باشن. یعنی دوچار ایدئالگرایی یا همون کمالگرایی و پرفکشنیستی میشیم و این خروجیش میشه یک سبک سختگیرانه‌ای که بچه‌ها نسبت به خودشون دارن و فشار روانی که روی تک فرزندها هستش. مورد بعدی که بیشتر تک فرزندها دارن وابستگی بیش از حد به والدین هست. باز هم به خاطر اینکه هم من پدر و مادر هم فرزند کسی دیگه ای رو نداریم، تمام عشق و توجهمون به هم دیگه هستش و این باعث وابستگی بیش از حد میشه. مورد بعدی مشکل در مدیریت رقابت هست. چون خواهر برادری از کوچیکی ندارن نمیتونن تو فضای رقابتی باشن و بعداً تو فضای رقابتی خیلی تنش بهشون وارد میشه چون با این فضا آشنا نیستن و کوچکترین عدم موفقیتی بهشون احساس ناامنی و احساس شکست میده. مورد بعدی مشکل در تقسیم مسئولیت و همکاری هستش. این بچه‌ها درک کمتری از همکاری و کارهای گروهی دارن، باز هم به دلیل تنهاییشون توی خونه و این میتونه توی نوجوانی
جوانی یا توی بزرگسالی، توی ازدواجشون، تو رابطه عاطفی که میخوان با پارتنر یا همسرشون داشته باشن، بچه‌ها رو دچار چالش بکنه. مورد بعدی ترس از دست دادن والدین هست، چون تنها منبع عاطفی این بچه‌ها میشن فقط پدر و مادر یا گاهی وقتا تک والدی که کنار اینا هست. یه استرسی بابت این موضوع دارن، یه نگرانی دارن و معمولا بچه‌هایی که خواهر برادر دارن این نگرانیشون کمتر هست. اینو تحقیقات جهانی نشون میده. و مورد آخر مسئولیت‌های زیادی هستش که به عهدهشون گذاشته میشه. این مورد از نوجوانی به بعد، از ابتدای سالهای جوانی خودش رو نشون میده، چون تنها کمک خانواده هستن. حالا شما فکر کنید که پدر مادر سنشون بالاتر بره، مریض حال باشن، نیاز به مداوا یا نگهداری خاصی داشته باشن، فقط یک فرزند هست و کلی مسئولیت که پدر مادر میخوان به اون بچه بدن. پس فشار زیادی ناشی از این مسئولیت ها به عهده تک فرزندا هست. ویدیو رو همراه باشید تا بریم سراغ مزایای خوبی هم دارن تک فرزندها. اگر ویدیو رو تا اینجا دوست داشتید ممنون میشم که لایک بکنید. هر ویدیویی که لایک بیشتری بگیره به فارسی زبانهای بیشتری نشون داده میشه، شاید به درد کسی بخوره و مفید باشه. متشکرم. و بریم سراغ مزایایی که برای تک فرزندها در تمام مطالعات جهانی نشون داده شده. اولین و مهمترینش اینه که این بچه‌ها توجه و منابع بیشتری از ما والدین میگیرن. خب یه دونه بچه هست، پس تمام تمرکز و توجه و عشق ما برای این بچه هستش، پس کمبود توجهی نداره. البته که باید اندازه رعایت بشه. اگر بیش از اندازه باشه این توجه، خودش میتونه در گروه آسیب ها باشه، یعنی بچه ما توجه طلب میشه و یا میره تو گروه افراد خودشیفته. پس منظورمون یه توجه به اندازه هسته، چون یکی هست و توجه ما تقسیم نمیشه. این میتونه در مورد منابع هم باشه، منابع مالی، آموزشی، امکانات رفاهی که در اختیار تک فرزندها میذاریم. خب به نسبت بچه‌هایی که چند تا هستن تو خانواده ها میتونه بیشتر باشه و این یک مزیت هست که در تحقیق ها نشون داده شده. مورد بعدی پیشرفت تحصیلی و شناختیه. عملکرد تک فرزندها در مباحث آموزشی و تحصیلی معمولاً بالاتر از چند فرزندها هست و در بحث شناختی به خاطر اینکه یکی هست و به احتمال زیاد مادر میتونه باش گفتگو بکنه، صحبت خوبی با هم داشته باشن، یه فضای خاصی هست تو اون خونه که راجب مشکلات وقت گذاشته میشه، مشکلات رو راجبش حرف میزنن و حل میکنن. پس مباحث شناختی مثل فکر کردن، مثل حل مسئله، مثل گفتگو کردن توی تک فرزندها معمولاً مهارت بالایی هستش. مورد بعدی روابط عمیق‌تر با والدین هست. روابط تک فرزندها با پدر مادر، چون فقط 3 نفرن تو خونه یا 2 نفر تک والده و فرزند، روابط صمیمی و نزدیکی هستش. البته این هم اندازه داره. اگر به اندازه خودش باشه میتونه یک مزیت باشه، اگر بیش از حد باشه میتونه باعث وابستگی بشه و بره تو گروه آسیب ها. مورد بعدی بلوغ فکری و احساسی زودتر هست. این بچه ها با آدم های بزرگسال بیشتر در ارتباط هستند و به خاطر این فضا و اتمسفری که دارن بلوغ فکری و احساسی زودتری رو خواهند داشت. و مورد آخر نداشتن رقابت، حسادت و دعوای خواهر برادریه. میزانی از اینها بودنش خوب هست، به اصطلاح میتونه به عنوان یک واکسن یا پادتن باشه، ولی معمولاً در خانواده ها رقابت زیاد هست، حسادت هست یا دعواها باعث تنش میشه، باعث استرس میشه و این بچه ها این موارد رو ندارن. و حالا با هم ببینیم که چه کارهایی انجام بدیم برای اینکه آسیب تک فرزندی رو کاهش بدیم یا کلاً از بین ببریم. یکی از مهمترین هایی هست که فرصت تعامل ایجاد کنیم. در آسیب ها گفتیم یکی از مهمترین آسیب های این بچه ها تنهایی هستش. مهارت های اجتماعی و ارتباطی رو معمولا نمیتونن از همسن و سالشون یاد بگیرن، چون در ارتباط با خواهر برادرای همسن و سالشون نیستن. پس حتما براشون این فرصت ها رو ایجاد بکنیم، یا در گروه های فامیلی، یا اگر مهاجرت کردیم در گروه های دوستان، کلاس های گروهی ورزشی، هنری، جدای از درس و مدرسه. این فرصت های ارتباطی رو براشون ایجاد بکنیم. مورد دوم کاهش وابستگی به والدین هستش. گفتیم که تقریباً
همه بچه‌ها این آسیب رو، همه تک فرزندها این آسیب رو دارن. پس خیلی مهمه که حواسمون باشه بهشون استقلال عمل بدیم، اجازه بدیم خودشون تصمیم بگیرن. از انتخاب‌های کوچیک شروع بکنیم. من به مراجعینم همیشه میگم از فاصله فیزیکی شروع بکنید تا کم کم برسه به فاصله روحی روانی. فاصله فیزیکی میندازیم تا کم کم عادت بکنیم و فاصله روحی روانی برای اینکه ثابت بشه و بچه‌های ما اون استقلال رو کسب کنن. یادمونم باشه یکی از مهمترین اهداف تربیت رسیدن بچه‌هامون به استقلال هستش. پس این آیتم هم خیلی مهم هست. و مورد بعدی کاهش فشارهای روحی روانی هست. دو قسمت داره. یکی این که به اندازه ازشون توقع داشته باشیم، فشار روانی بهشون نیاریم. من و شما میخوایم اونها کلاس‌های خیلی متفاوتی برن، خیلی عالی و پرفکت باشن. شاید اون میخواد یه زندگی معمولی و متوسطی رو داشته باشه. پس انقدر براشون تمرکز نداشته باشیم، انقدر بهشون فشار نیاریم که ناشی از اون ازشون توقعات زیادی هم نداشته باشیم. و قدم دوم اینه که بهشون بگیم، بارها نیاز بهشون بگیم که ما مسئول بزرگ کردن شما تا یه سنی هستیم. تو هیچ مسئولیتی در مورد من پدر و مادر نداری. این فشار روحی روانی رو از روی بچه‌ها برداریم. و برعکسش اتفاق میفته. تو فرهنگ شرقی ما اینطوری هستش که نه تنها تو مسئولی، حتی اگر انجام ندی احساس گناه هم دارم بهت میدم. پیشنهادی که میکنم اینه که گروه‌های حمایتی، گروه‌های دوستیمون رو قوی‌تر و عمیق‌تر بکنیم. هم احساس امنیت به خودمون میده، هم احساس امنیت به بچه‌هامون میده، به تک فرزندها، و فشار روحی روانی از روشون برداشته میشه. پس اگر خواهر و برادری داریم باهاشون ارتباط صمیمیتر و عمیق‌تر برقرار بکنیم. اگر نه دوستان خوبی رو پیدا بکنیم، دوستان امن و شادی که بتونیم باهاشون روابط عمیقی برقرار بکنیم که این نگرانی رو به بچه‌هامون انتقال ندیم. اگر با من موافق باشین، ما تو این ویدیو متوجه شدیم که نمیتونیم شاید بگیم که تک فرزندی خوبه یا بده. انگار بیشتر یک مسیر تربیت، یک سبک تربیت من و شمای پدر مادری که تعیین کننده است که چند فرزندی یا تک فرزندی کم آسیب باشه یا اینکه آسیب‌های زیادی داشته باشه. و خواهش میکنم لطفاً تجربیاتتون رو از تک فرزندی برای ما کامنت بکنید. متشکرم که ویدیو رو با من همراه بودین. خدا نگهدار.